به شما دوستای عزیز و گرامی. با یک روزی آفتابی قشنگ دیگه در خدمتتون هستیم. امید زندگی شما آفتابی باشه. دوستای عزیز، امروز میخوایم در مورد یک کتاب نسبتا خوبی صحبت بکنیم که نویسنده اون جیمز آلن از انگلستان و این کتابای خیلی خوبی نوشته. یا خودش هم از برعکس بقیه انگلیسی‌ها که از خانواده خیلی ثروتمند هست، ولی این آقا از خانواده نسبتا فقیر هست، خیلی ثروتمند نبوده و در زندگی سختی‌های زیادی کشیده. پس میخوایم در مورد کتاب چی صحبت بکنیم و نسبتا کتابای خوبی داشته و فروش خوبی داشته. البته این کتاب هم مال سالها پیش نوشته شده. این آقا الان دیگه زنده نیست، ولی خب کتاباش کتابای ارزشمنده انصافا. کتابی که ما خواندم و خوش آمد از این کتاب میشه ترجمه کرد در فارسی که نوری در تاریکی های زندگی، که از این کتاب واقعا من خوش آمد و در این کتاب بی آقا شرح میده که زندگی ما هانچی که ما بخوایم انجام میشه. چطوری؟ یعنی زندگی ما در دستان خود ما هست. ما میتونیم زندگی خودمون رو بسازیم. چطوری بسازیم؟ با طرز فکر خوب و با انجام کار خوب. همونطور که ما در ویدیوهای قبلی هم با شما عزیزان در میان گذاشتم، طرز فکر ما بسیار مهمه و هر چی که ما فکر میکنیم اونو به زبان میاریم و اون تبدیل میشه به عادتمون و تبدیل میشه به عملمون و تبدیل میشه به شخصیتمون. و این آقا اینجا در این باوره که بله، زندگی ما هر چی که هست اونو ساخته و پرداخته خود ما هست، نه هیچ کسی دیگری. و بخش دیگه از کتاب اینجا نوشته که ما میتونیم زندگی خود تغییر بدیم. یعنی اگر بعضی شما عزیزان زندگی شما الان در شرایط خیلی خوبی نیست، نگران نباشید، به خاطر شما میتونید به خیلی سادگی اون رو تغییر بدید. و در این کتاب نوشته که من خودم در باور هستم، واقعا یک چیز واقعیه ده. و ما میتونیم تعیین بکنیم و تعیین کننده باشیم که چی نوع زندگی باید داشته باشیم. پس این ماییم که برای خودمون تصمیم میگیریم و تعیین میکنیم چی نوع زندگی داشته باشیم، نه هیچ کسی دیگه ای. یک واقعیت زندگیه. پس ما تک تک ما میتونیم که زندگی رو تغییر بدیم و آن چی رو میخواییم در زندگی داشته باشیم. خب بعدش میگه اگر یک کسی ضعیف هست و در ضعیفی مانده، او انتخاب خود از شخصه که ضعیف باشه و در ضعیفی بماند، وگرنه کسی مخصص نیست که او ضعیف باشه و در ضعیف بمونه. فقط خود شخصی که میتونه انتخاب کنه در زندگی که چی نوع زندگی داشته باشه. و بعدش میگه که اگر کسی گناهکار هست، خودش انتخاب کرده و خودش گناه کرده، در گناه مانده، گناه رو ادامه داده و این زندگیش به عنوان آدم گناهکاره که و همیشه با وجدان خود مشکل داره و از زندگی خود راضی نیست و مشکلات زیاد روبرو میشه. آدم گناهکار ما هممون بالاخره کم بیش میشناسیم و تجربه هم کردیم. من خودم شخصا تجربه کردم که واقعا زندگی گناهکاری یا گناهکار بودن در زندگی بسیار حس بدی داره و ما هر چقدر که بخوایم بهش فکر نکنیم ناخودآگاه بهش فکر میکنیم و این حس خیلی خوبی نیست. و اگر کسی که امیدوارم هیچ کدوم شما نباشید، اگر کسی کار احمقانه انجام میده، او خودش انتخاب کرده که کار احمقانه انجام بده، وگرنه کسی او رو مجبور نکرده کار احمقانه انجام بده و در کار احمقانه بمونه و این ادامه بده. هیچ کسی رو مجبور نکنه. پس انتخاب خود ماست و خود ما انتخاب کنیم که این کار احمقانه رو انجام بدیم و هی تکرار کنیم پشت سر هم. و در این کتاب معلوم میگه که ما هیچی نداریم، یعنی همه چی داریم. یعنی چی؟ یعنی میگه در زندگی ما شخصیتمون و کارمون، یعنی عملمون در زندگی و هر چیزی که در زندگی داریم خودمون خواستیم و انجام دادیم و هستیم. یعنی همه زندگی در دستان خود ماست. ما کسی نیه که اینه یه بخشش آورده باشه به ما داده باشه، یک چیزی باشه که ما از بیرونی رو گرفته باشیم. نه،
این گفته خواسته و پرداخته خود ما که ما در زندگی هر چی داریم اونو خودمون مسئولیم، خودمون ریسپانسیبلیم، برای اون مسئولیت داریم و ساختیم اون را. و مثال خیلی قشنگی آورد که این مثال من خیلی دوست دارم. این آقا اینجا یک نجار مثال زده، گفته که یک نجار میره از چوب بسیار هنرهای خوب درست میکنه. همونطور که شما عزیزان دیدید نجارها از چوب بسیار مجسمه‌های قشنگ میسازه، بسیار شاهکارهای قشنگ میسازه که در نمایشگاه‌ها گذاشته میشه و در زندگی روزمره‌مون ما می‌بینیم کمدها، میزها و صندلی‌های قشنگی که می‌بینیم اینا نجار درست میکنه، درسته؟ و از چوب اینا درست میشه. ما هممون در زندگی چوب داریم. ما میتونیم این چوب آتش بزنیم، بسازیم، تبدیل به خاکستر بکنیم. میتونیم از اون قطعات هنری بسازیم، در زندگی سالها و ده سال لذتش ببریم. این مثال من واقعا دوست دارم. ما هممون نجارهای زندگی خودمون هستیم و میتونیم زندگی خود جور نجاری بکنیم که سالها ازش لذت ببریم به جایی که اون رو تبدیل به خاکستر بکنیم. درسته؟ پس سعی کنید نجار خوب باشید در زندگیتون و زندگی موفقی داشته باشید که آنچه شما میخواهید. میگه که هر انسانی مسئولیت زندگی خودش داره. هیچ کس او را از بیرون فورس نکرده، یعنی مجبور نکرده که چنین زندگی که الان داره داشته باشه. هیچ قدرتی نمیتونه او را فورس بکنه یا مجبور بکنه که چنین زندگی داشته باشه. پس کسی که این زندگی رو داره خود او هست. اگر من این زندگی رو الان دارم، من خودم این کارا کردم و در خواسته خودم انجام شده. اگر شما عزیزی که امروز زندگی رو دارید و این ویدیو رو دارم نگاه میکنید، خود شما خواسته این زندگی رو و خود شما اینو دارید فعلا. هیچ کس دیگه نمیتونه تأثیری خاصی بذاره رو زندگی شما و شما خودتون هستید که این تأثیرات رو میذارید رو زندگی خوب. و این واقعا چیز جالبیه، به خاطر از اینکه میگه از طرف دیگه شما را هیچ کس نمیتونه مجبور بکنه که زندگی بدی داشته باشید و زندگیتون بسیار زندگی زجرآوری باشه. هیچ قدرتی وجود نداره در دنیا که شما رو بتونه مجبور بکنه که زندگی بد داشته باشید بجز خود شما. پس خود شما مهم است، نه هیچ کسی دیگه در زندگیتون. و از طرف دیگه میگه که هیچ کس شما رو نمیتونه خوشحال بکنه در زندگی. یعنی شما اگر نخواهید خوشحال شوید، هیچ کس بیرون از زندگی شما نمیتونه شما رو خوشحال بکنه. این خوشحال باید خوشحالی درونی باشه که از درون شکل بگیره و از اون طرف اگه این خوشحالی درونی شکل گرفت، اون وقت هیچ کس این اطرافمون نمیتونه اون از اون پس بگیره، حتی شرایط سخت زندگی. چون خوشحالی درونی خارج از این خوشحالی بیرونیه. اگر ما خوشحالی زندگیمون از پول دنیا باشه، از بستگی به خانه و ماشین اینا داشته باشه، این خوشحالی خیلی قشنگی نیست. اینها میاد و میره، درآمدمون خوب باشه خوشحال نباشه، نه، اینا پایدار نیست. پس اون خوشحالی که من صحبت میکنم مربوط به پول و خانه و ماشین قشنگ و همسر قشنگ و اینا نیست. نه، خوشحالی که من صحبت میکنم خوشحالی درونیه که اون تغییر ناپذیره. و نکته جالبی که اشاره میکنه، نکته دیگه اینه در این کتاب که میگم در بهشت بر روی همه بازه. یعنی ما هممون بالاخره به خدا اعتقاد داریم و بهشت و جهنم هم اعتقاد داریم. میگن در بهشت بر روی همه بازه. اگر ما بخوایم بهشت بریم پس دست خودمونه، در بازه. ولی اگه ما نخوایم بریم، خب خودتون بهتر میدونید که چی کارا میشه انجام داد برای نرفتن در بهشت. پس این بود در جمع‌بندی این کتاب بسیار مفید. چیزی که میخوام بگم برای شما عزیزان اینه که پس شما خودتون بسیار قدرتمند هستید، میتونید زندگی خوبی داشته باشید، شادی داشته باشید در زندگی، قدرت داشته باشید در زندگی، اراده داشته باشید در زندگی و زندگیتون رو بسازید. شما خیلی قدرتمند هستید، میتونید زندگیتون رو بسازید. من به شما باور دارم و همونطور که این کتاب گفته به شما باور دارم. پس شما قدرتمندتر از اون هستید که فکرشو میکنید
و میتونید تغییرات مثبت به زندگیتون بیارید. اگر از این ویدیو خوشتون آمد لایک رو بکوبید، سابسکرایب کنید، ویدیوهای بعدی بیاد. نیومد فدای سرتون، پیروز و موفق باشید.